gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day, I'm right. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking, you seem to easily forget how to place your bet when everyday life gets you down. سلام. خب آقا، این هفته که گذشت من اصلا حال خوبی نداشتم. افتاده بودم توی یک باطلاق مود بد و نمیدونستم که اصلا چجوری باید از توش در بیام. قبلا هم این اتفاق برام افتاده بود ولی مثلا یه روز طول می‌کشید، دیگه این دفعه خیلی زیاد شده بود. هیچ کاری نکردم، نه باشگاه رفتم، نه کار یوتیوبم انجام دادم، نه آلمانی خوندم، نه غذا درست کردم، نه حتی غذا خوردم. فقط صبح پا شدم رفتم سر کار، عصر برگشتم رفتم تو تخت. همین این روتین من بود در هفته‌ای که گذشت. من میخوام یه کوچولو آپدیت بدم بهتون راجع به برنامه زندگیم این روزا و اینکه کلاً چی کار میکنم و اینا. روزی 12 ساعت کار میکنم، یعنی ساعت 6 بیدار میشم و وقتی که میرسم خونه ساعت 6، یعنی عملاً 12 ساعت در طول روز من سر کارم. بعد اینکه میام خونه دیگه فقط سعی میکنم باشگاه برم که اونم باز هر روز نمیشه، مثلا نهایتاً 3-4 روز در هفته میشه. اینه که باشگاه دقیقاً اونجاست، یعنی من میبینم باشگاهمونو از پنجره، خیلی چون نزدیکه خیلی خوبه. میام و دیگه یه شامی درست کنم و شام بخورم، بعدشم بخوابم چون باید زود بخوابم، دوباره فرداش باید زود پاشم. میگن از هرچی بدت میاد سرت میاد. این دقیقاً این سبک زندگی و این سبک از کار و شغل چیزی بود که من تمام عمرم ازش فراری بودم و تمام تصمیمای زندگیم رو در جهتی گرفتم که تهش به این جور شغل نرسم. ولی خب نمیشه دیگه، یعنی زندگی خیلی غیر قابل پیش بینیه. تنها امیدم به اینه که موقتیه و قرار نیست که تا ابد اینجوری باشه. جمعه ها هم جدیداً میرم کلاس زبان. نمیدونم این چه کاری بود که با خودم کردم. لول سیوان مثلا. آخر هفته هم که کلاً اختصاص دادم به یوتیوب، ولی خب خیلی دوست دارم این بخش رو چون که قشنگ هایلایت هفتمه و با علاقه این کار رو انجام میدم. در واقع تنها کاریه که دارم با علاقه انجام میدم این روزا. حالا من تا هفته پیش داشتم تمام این کار رو با هم هندل میکردم و داشت خوب پیش میرفت. چی باعث شد که من بیفتم توی این باطلاق مود بد؟ سه‌شنبه صبح ساعت 8 صبح یکی از مشتری‌ها زنگ زد و گفتش که چرا موزایی که دیروز برای من فرستادین به قدر کافی سبز نبودن و من واقعا نمیدونستم چی بگم، چون یادمه که مکالمه‌ای که با این مشتری داشتم اینجوری بود که بهش گفتم اگه موز سبز نداشتی موز زرد بفرستم اوکیه، و اون گفتش که آره. این چیزیه که در واقع برداشت من از مکالمه‌مونه، ولی مثل که برداشت اون مشتری این نبوده. آخرش هم گفت که ما نمیتونیم با هم خوب ارتباط برقرار کنیم و اینا و خدافظ. و من دیگه نمیخوام با شما حرف بزنم. نمیتونم بگم حق نداشت، نمیدونم، حتما موز سبز شاید براش خیلی مهم بود. اگه توی یه شرایط روحی عادی بودم و این اتفاق برام میافتاد شاید اونقدر برام مهم نبود. خب آره یکم آدم حس بد پیدا میکنه ولی اونقدری براش مهم نیست، چون مثلا 1 در مثلا 50 این اتفاق میفته. ولی این محرک کوچیک همون چیزی بود که من رو هل داد توی این باطلاق. تازه حالیم شد که شاید من دارم واقعا برن اوت رو تجربه میکنم. برن اوت یا همون خستگی مفرط شغلی وقتی پیش میاد که شما انقدر از خودتون کار میکشین که به یه نقطه میرسین که احساس میکنین دیگه هیچ کنترلی روی شرایط ندارین و این باعث میشه که خیلی تحریک پذیر بشین، یعنی با کوچکترین چیزی به هم بریزین یا مثلا عصبانی بشین یا مثلا خیلی افسرده بشین و اینا. نمیخوام حالا اسمشو بذارم افسردگی، چون که به نظرم اگه اسم این مودا و حالتهای بدمون رو بذاریم افسردگی یه جورایی اجحاف میشه در حق کسی که مثلا کلینیکی افسرده است و مثلا دارو مصرف میکنه و اینا، چون کسی که واقعا افسردگی داره نمیتونه بدون کمک پاشه و خودش رو جمع جور کنه. ولی خب من تونستم. حالا توی این ویدیو من میخوام بهتون بگم که چی کارا کردم. شاید اگه کسی توی شرایط منه اونم پاشه و این کار رو بکنه و یه خورده مود خودش رو بهتر بکنه، چون در نهایت هیچ کسی نمیاد به شما کمک کنه و فقط خودتونین که باید خودتون رو نجات بدین.
من اول از همه پا شدم، اتاقم رو مرتب کردم، خونه رو مرتب کردم، چون واقعا من اینجوریم که اگه محیط دورم به هم ریخته و شلوغ پلوغ باشه اصلا نمیتونم تمرکز کنم. اولین کاری که همیشه انجام میدم اینه که پا میشم و خونه رو مرتب میکنم که خیلی وقتا مثلا زیاد طول میکشه. بعد اومدم یک چایی گذاشتم. چیزی که من در مورد چای دوست دارم اینه که چای فراتر از یک نوشیدنیه برای من حداقل. مثلا که یه کسی میگه بیا چای گذاشتم، یا مثلا بیا بریم با هم چای بخوریم، یا چای میخوری، اصلا یک امیدی درش نهفته است که درسته که دنیا داره از هم فرو میپاشه ولی چای هست. اینا فکر کنم چیزیه که فقط ما ایرانی‌ها میفهمیم، یعنی مثلا یه جورای خیلی دیگه، مثلا یه چیز فرهنگیه و اینا. و نمیدونم هم توی استانای دیگه هم همینجوری هست انقدر چای مهمه یا نه، ولی تو گیلان حداقل چای خیلی مهمه. بعد اومدم شروع کردم به نوشتن. مثلا یادمه که از بچگی این شکلی بودم که هر چیزی که همیشه مثلا توی مغزم بود و حالا یه چیز خوب یا چیز بد، همه‌شو می‌آوردم خالی می‌کردم روی دفتر، روی کاغذ، و این خیلی کمک می‌کرد بهم که بتونم در واقع یه جورایی مغزمو مرتب کنم. به طرز عجیبی وقتی که شما روی کاغذ یادداشت میکنی افکارتو، اونقدی به نظرت بزرگ نمیان دیگه، یعنی یه جورایی انگار که مثلا کوچیک میشن برات اون نگرانیات و اینا. بر من که اینجوری بوده. حالا اگه شما تا حالا امتحان نکردین به نظرم یه بار امتحان کنی، و اصلا لازم نیست که خیلی مثلا هنری باشه و ادبی باشه و اینا. هر چیزی که توی ذهنتون هست رو به هر شکلی که دوست دارین، هر جایی که دوست دارین بنویسین. من جدیداً این دفتر رو دارم که خیلی نازه، که خب این یه دفتر ساده است. قبل از این همیشه یه تقویم داشتم، یعنی مثلا هر سال عید میرفتم یه دونه از این تقویما میخریدم که هر صفحهش مثلا نوشته که چه روزیه و اینا، و هر روز میومدم یه چیزایی بر خودم یادداشت میکردم، همون چیزی که ژورنالینگ الان بهش میگن. ولی امسال اصلا خیلی قاطی پاتی شد. من نمیدونم الان باید کریسمس رو در نظر بگیرم یا نوروز رو در نظر بگیرم. کریسمس اصلا به من حس سال نو نمیده، یعنی سال نو هنوز برای من نوروزه، و خب به نظرم این طبیعیه دیگه، چون الان مثلا 27 سال من با نوروز بزرگ شدم. الان یهو نمیتونم مثلا بگم که از کریسمس سال نو من شروع میشه. واسه همین دیگه انقدر که قاطی پاتی شد سال نو، من اصلا نتونستم برم تقویم پیدا کنم. و اینجا هم یه چیز خیلی جالبی که من اینجا متوجه شدم اینه که دیزاین دفترها توی ایران خیلی خیلی بهتره. حالا به جز این خیلی نازه خداییش، ولی من هر چقدر گشتم دنبال یه تقویمی که مثلا هم دیزاین خوبی داشته باشه، هم جلد خوبی داشته باشه، هم مثلا قابل مثلا پرکتیکال باشه و اینا، اصلا چیزی پیدا نکردم. و از اون طرف هم تقویم ایرانی هم که خب نمیتونم اینجا پیدا کنم. من اینجوری بودم که fuck this، من میخوام برم یک دفتر ساده بخرم که برگه های ساده داشته باشه و خودم شروع کنم به حالا مثلا تاریخ زدن و اینا. خب حالا میخوام بهتون بگم که من اصلا چیا نوشتم توی این دفترم. شروع کردم به نوشتن کارهایی که دوست دارم انجام بدم در کل توی زندگیم. مثلا چه چیزی رو دوست دارم انجام بدم. الان مثلا در حال حاضر من دوست دارم که زبان بتونم خیلی بخونم، یعنی هر روز بتونم زبان بخونم، چون واقعا نیاز دارم که آلمانیمو خیلی خیلی بهتر کنم. دوست دارم سعی کنم که وقت بیشتری روی یوتیوب بذارم، یه خورده ادیتامو بهتر کنم، مثلا کانتنتامو بهتر کنم، ایده های جالب‌تری داشته باشم و اینا، که اینم باز خودش نیاز داره به یک ذهن آروم. یعنی نمیتونی شما مثلا در ذهنت در حال جدال باشه بعد یهو مثلا خلاقم باشی. اصلا خلاقیت به نظرم خیلی ربط داره به اینکه شما ذهن آرومی داشته باشی. بعد اومدم نوشتم که الان دارم چه کارهایی انجام میدم، یعنی برنامه الانم چه جوریه. بعد فهمیدم که این که مثلا من نمیتونم برم اون مقاله ها رو بخونم یا اون مجله ها رو بخونم، وقتشو ندارم، تقصیر من نیست، واقعا وقتشو ندارم. شما اگه این برنامه روزانه‌تون رو ساعت به ساعت منظورمه بنویسین، متوجه میشین که واقعا وقتی برای یه سری از کارا نمیمونه و این یه خورده شاید اون بار رو از روی دوش شما برداره، که به خودتون یادآوری میکنه که اوکی پس مثلا من تنبل نیستم یا مثلا تقصیر من نیستم، واقعا وقت ندارم.
بعد اومدم توی دفترم نوشتم کاری که الان دارم میکنم آیا در جهت اون اهدافی هست که دوست دارم مثلا 5 سال دیگه بهش برسم یا نه. این در واقع ساختار از نوشتن همیشه به من خیلی کمک کرده که بیام توی شرایطی که مثلا همه چی یهو با هم داره اتفاق میفته و من مثلا در طول روز کلی کار با هم دارم انجام میدم، همیشه بهم کمک میکنه که بخوام ذهنم رو مرتب کنم و یه جورایی به خودم یادآوری کنم که من مثلا الان دارم این کار رو انجام میدم به این دلیل، مثلا اینجوری نیست که رندوم دارم این کار رو انجام میدم، این بعداً قراره که اینجا به درد من بخوره. و این بچه‌ها باعث میشه چیزی که ما از دست دادیم رو دوباره به دست بیاریم. اون چیه؟ کنترل روی شرایط، کنترل روی زندگی. همون چیزی که برن اوت ازمون میگیره یا خستگی مفرط شغلی ازمون میگیره. و بچه‌ها در نهایت هم چیل. 2 روز مرخصی گرفتم. فقط میخوام که به خودم فکر کنم توی این 2 روز، به هیچ چیز دیگه نمیخوام فکر کنم. کارهای عقب مونده‌مو میخوام انجام بدم. شاید مثلا 2 تا از اون مقاله هایی که سیو کردم و هیچ وقت نخوندم رو برم بخونم. آیا قراره که دیگه هیچ وقت این احساس رو تجربه نکنم؟ نه، معلومه که نه. قراره دوباره دچار این احساسات بشم، ولی حداقل میدونم که یک فرمولی دارم برای اینکه بتونم در نهایت حال خودم رو بهتر کنم. بعضی وقتا البته شما فقط باید بشینی و اون مود بدتو تماشا کنی. خیلی نباید مثلا تلاش کنی که من چرا حالم خوب نمیشه، من باید سعی کنم حالم رو خوب کنم. و اینم باز خودش به نظر من گاهی وقتا یک فشار مضاعف رو آدم که آدم همش حس میکنه که چرا من حالم خوب نمیشه. خب اوکیه، تو فقط بشین و در واقع تماشا کن که مثلا چه اتفاقی برات داره میفته، چه حسی داری و اینا. و قرار نیست که همیشه مثلا یه کاری کنیم که حالمون خوب بشه. من حالا ددلاینم برای خودم 1 هفته است، یعنی اگه اون مود و حال بدم بیشتر از 1 هفته طول بکشه دیگه پا میشم یه کاری براش میکنم. و یادتون نره که فقط خودتون میتونی خودتون رو نجات بدین. آدمای دیگه شاید بتونن در حد حرف زدن و حمایت عاطفی و اینا بهتون کمک کنن، ولی هیچ کسی نمیتونه واقعا به شما کمک کنه. فقط خودتون. خب من الان میخوام برم یه خورده بیرون قدم بزنم چون هوا خیلی خوب. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین. لایکاتون خیلی به من انگیزه میده. همین دیگه. مرسی. خداحافظ.